دو سلام دوستای خوبم، حالتون خوبه؟ امروز ما میخوایم یه ماشین خفن باکس کنیم. خیلی بال حالا میخوایم با هم بریم سراغ آنباکس. گچی کو سایروس گچی نایس. چه تیکر نظری این باز نیست. اینجا با دستش کردیم تو تیکر خیلی میخوایم. آها به این چیگه باله کنترلشو بریم. الان وایسا این اینجا میتونم خودم این چی رو خودم میتونم این خوش بیاد. این خودم میکنم سر کمکت بدم. الان کنترلی جای گنده داره. آورا هیچ گوشتی میخوایی؟ آجماری یک دفعه پرید. نه یاد نیست آجماری؟ هست یا هم هست. گفتی ما پیچ گوشتی میخوایم، یک دفعه پرید پیش ما. هی بایسا فکر کنم باز میشه. نه باز میشه ولی این از کنترلش. بله. هی اما این کشویه. این خیلی باله. پشتشون ببینید کشویه. تایراش خیلی باله. فکر کنم اینجا بره. اینجا باز میشه. فکر کنم اینا بچرخه و اینجا فکر کنم نه ببینم که تو اینجوری کن. اگه اینجوری کنیم اینجوری میشه هم. چیه؟ قصواتی هم بیافته. آورا ببین چیزی میاد داخل. ببین اینجی فشار ندیم بعد در میاد. 5 تا باتری میخواد. خب بالا این ماشینه. خیلی باله. ولی نگم چیزی ترمز بگیره. ترمز خودم هم نمیدونم. من نمیدونم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. این فیلم رو حتما ببینید، خیلی باله. صفر چی میگید؟ خب ببینید. خب همین الان ببینید. آره همین الان برید توی یوتیوب ما و ببینید کانال اهورا سایروس. ما یوتیوب بریم چی اهورا. توت من تموم شد. من چی شده بده من اینا رو میبینی؟ ساز اینا رو میبینی؟ دوست خواهم ساز همینجور اینا رو نمیبینه، همینجور میکنه توش. این همینجوری که لاناش. اینو ببینی؟ این آرده داشت دیوونه نباش. پیچ گوشتی الان مندازم تو پیچ گوشتی نداری. وی اون چرا میبره توش؟
میشه من همه اینجوریه. اوه چقدر بزرگه. اوه چقدر باله. هر کی گفتیم بهترین. نه بهترینم. گفتم هر کی گفتیم بهترین. این بهترینه. خب پس تو میگیری. الان بچخیم. یکی مثل که تو میگی داشتی مثل این راشه. بریم بیرون. اینجا بریم چیگه کوچیکه. دوستای خوبم، این از برنامه امروزمون. تا برنامه بعدی خداحافظ. چی شد؟